در دنیایی زندگی می‌کنیم که دیگه به اندازه قبل روشن نیست. جهانی پر از آدمای خسته و قهرمان‌هایی که قرار بود ناجی ما باشند، اما حالا زیر بار مسئولیت در حال فروپاشی هستند. خوش اومدید به شماره 10 از پادکست رول. اینجا رول ها فقط بازی نه بلکه زندگی میشن. با ما همراه باشید تا وارد دنیای استیو بشیم، ناجی که خودش نیاز به نجات داشت. استیو مدیر یک مدرسه اصلاح و تربیت در بریتانیای دهه 90 که هر روز با خشن‌ترین و تنهاترین نوجوانان سر و کار داره. بچه‌هایی که جامعه اونها رو طرد کرده و در واقع مدرسه استیو آخرین شانس اونهاست. اما معمای استیو فراتر از میز مدیریته. کیلیان مورفی یک مدیر صرف رو بازی نمی‌کنه. اون نمادی از فرسودگی شغلی مزمنه. مردی که وظیفه نجات دیگران رو به دوش میکشه در حالی که نیرویی برای نجات خودش نداره. بار روی دوش استیو صرفاً فشار مالی و تهدید بسته شدن مدرسه نیست. در واقع این بار از اعماق روان او نشأت میگیره. فیلم به ما نشون میده که استیو درگیر یک بحران روحی عمیقه. او با کابوس‌های گذشته، به ویژه تصادف مرگباری که در اون نقش داشته، زندگی میکنه. این حس گناه و تروماهای پنهان ستون اصلی فروپاشی روانی استیوه و او رو به سمت خوددرمانی‌های خطرناک برده. در طول فیلم ما شاهد اعتیاد پنهان او به الکل و مسکن‌ها هستیم. اینجاست که درخشش مورفی نمایان میشه. او چطور این مرد در آستانه فروپاشی رو بازی میکنه؟ با چشمانی که دائما خستند، با حرکات عصبی و اضطرابی که پشت لبخندای مصلحتی به دانش آموزان پنهان میشه. حتی خطوط نوشته شده روی دستانش که یادآور کارهای روزمره هستند، عمق فرسودگی و تلاش او برای سرپا ماندن رو نشون میده. نقطه مرکزی این رول در رابطه او با شای، یکی از دانش آموزان منزوی و شکننده مدرسه است. شای در نهایت به دلیل ناامیدی کامل و قطع رابطه از سوی خانواده به فکر نابودی خود میفته. در این لحظه استیو برای نجات او با تمام توان نداشته‌اش دست به کار میشه. این دیگه یک وظیفه مدیریتی نیست، بلکه آخرین تلاش استیو برای جبران گذشته تلخ خودشه. او میخواد شای رو نجات بده تا شاید بتونه روح از دست رفته خودش رو ترمیم کنه. رول استیو پورتری تکون دهنده از فداکاری انسانی در لبه پرتگاهه. استیو به ما یادآوری میکنه که سیستم ها هم سقوط میکنند، اما مسئولیت فردی میتونه تا آخرین لحظه بجنگه.
کیلیان مورفی در این فیلم تصویرگر میلیون ها معلم، مددکار و انسان‌هایی است که در سکوت بار سنگین نارسایی‌های اجتماعی و سیاسی رو به دوش می‌کشند. این یکی از مهمترین نقش‌های کیلیان مورفیه، چرا که با ظرافت نشون میده چطور قهرمان‌ها در تاریکی‌های شخصی خودشون غرق میشن. رول کیلیان مورفی در نقش استیو یک فراخوان برای بازگشت عاطفه و روح انسانی است که در حال فراموشی و مرگه. ممنون که با ما همراه بودید در شماره 10 از رول. اگه خوشتون اومد ما رو در یوتیوب، اینستاگرام و پادگیرهای معتبر دنبال کنید. اینجا رول تو شروع میشه.